با عرض سلام خدمت دوستان عزیزم. با آموزش این شاخه برگ بسیار زیبا در خدمت شما عزیزان هستیم. توضیحی که در ابتدای کار بدم، ببینید من در این شاخه برگ تعداد زنجیره‌ای که زدم 10 تا هست. شما میتونید این زنجیره ها را به صورت 10 تایی یا 8 تایی ببافید. در این آموزش ما 8 زنجیره میزنیم، ولی کلا فرمول کار یکی هست، فقط تعداد زنجیره ها متفاوت خواهد بود، بستگی به ظرافت کار شما خواهد داشت. دوستان عزیز حتما ویدیوهای ما رو لایک کنید، کامنت بذارید و از پیج ما حمایت کنید. برای شروع 8 زنجیره میزنم. ابتدا یک گره روی قلاب ایجاد کنید، بعد 8 زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 و 8 زنجیره زدیم دوستان. یک زنجیره رو ببینید، این زنجیره رو رها میکنیم، در زنجیره بعدی شروع میکنیم، نخ‌ها رو به این شکل میگیریم و سر قلاب نگه میداریم. 1 2 3 تا رو خود حالا نگه داشتیم، یکی هم که خود سر قلاب بود 4 تا، 5 6 7 و 8 تا. ببینید 8 زنجیره زدیم، باید 8 تا حلقه دور قلاب ما ایجاد بشه. 10 زنجیره زدید، باید 10 حلقه دور قلاب ایجاد بشه. شروع میکنیم دو تا یکی میکنیم، دو تای اول، دو تای دوم، دو تای سوم، دو تای چهارم، دو تای پنجم، دو تای ششم، دو تای هفتم. وقتی میگم دو تا یکی کنیم یعنی نخ رو به این شکل بگیرید، از بین دو حلقه بیرون بیارید و یه اینجور شکل روی قلاب ایجاد بشه. کار رو برمیگردونیم و همین کار رو با این سمت کار انجام میدیم. دوباره شروع میکنیم و باید به همین شکل نخ‌ها رو بگیریم و بیرون بیاریم. این بار هم باید 8 حلقه دور قلاب ما ایجاد بشه. ببینید 8 حلقه، دو تا با هم یکی کنیم، دو تای اول، دو تای دوم، دو تای سوم، دو تای چهارم، دو تای پنجم، دو تای ششم و دو تای هفتم. ببینید دوستان میگیم دو تا یکی کنید یعنی نخ رو از بین دو حلقه رد کنیم. کار رو برمیگردونیم به این شکل. برید با قلاب این دو حلقه روی کار رو بگیرید، به این شکل نخ رو بگیرید، از داخلش بیرون بیارید. دو حلقه سر قلاب ایجاد شد. بعد این دو حلقه رو با هم یکی کنید. برگ ما کامل شده. نخ رو قیچی کنید. دوستان نخ رو قیچی میکنید. خب نخ رو که قیچی کردید، این نخ رو بیرون بکشید به این شکل، از داخل باف یکم بکشید کار ما تا سر گلبرگ شکل بگیره. دو سمت کار رو ببینید. بعد یک سوزن وارد کنید. خب به این سمت نخ. خب سوزن رو که وارد کردید، باید این نخ رو از این سمت رد کنید به قسمت پایین کار. میام این از داخل این قسمت به این شکل. دقت داشته باشید که سوزن رو از کدوم قسمت ها رد میکنید. بافت رو در ابتدای سر گل نشکافید. یه وقت به این نحو سوزن رو بیرون میکشیم و کار ما به پایان رسید. خب
نحوه قرار دادن این برگ سر شاخه. میایم در ابتدای ببینید ابتدای بافت این قسمت سر گلبرگ نه، قسمت پایینی سیم، یک سیم گلسازی مثلا 2 سانتی کوچیک وارد میکنیم و شروع به پیچیدن میکنیم، کار بهتر قرار میگیره. اما برای سر گلبرگ سعی کنید یک سیم 20 سانتی رو در نظر بگیرید، به خاطر اینکه ما ابتدای کار رو میخوایم دو تا از برگ ها رو روی این بافت قرار بدیم. خب سیم رو به این شکل وارد کنید. میتونید این کار رو از اول روی همون ساقه هم انجام بدید، منتها ما به خاطری که کارمون ظریفتر بیرون بیاد این کار رو میکنیم. خب این شروع میکنید با همین ادامه نخ دور سیم رو میپیچید دوستان، به این شکل میپیچید تا این قسمت کار. وقتی به یه خورده پایین تر رسیدید میاد به این شکل این برگ ها رو به این قسمت میچسبونید و شروع به پیچیدن میکنید تا قسمت پایین، تا هر جا که دوست داشتید شاخه برگ شما ادامه پیدا کنه. ببینید این برگ ها رو از قسمت پایینیش وصل کردیم و همینجور تا پایین کار این برگ ها رو میپیچید. گفتم که برگ فقط یکی از برگ ها سیمش بلندتر هست. بعد از اینکه این 3 برگ سر گل رو چیدیم، سیم رو روی ساقه اصلی قرار میدیم و شروع به پیچیدن میکنید. شما میتونید از ابتدای کار هم روی ساقه اصلی با همین اندازه از سیم روی ساقه اصلی قرار بدید و کار رو انجام بدیم. هیچ فرقی نداره و این کار سلیقه‌ای است. امیدوارم آموزش ما رو دوست داشته باشید. لایک و کامنت فراموش نشه.